سلام، من مهدی قدیمی هستم. به کانال خودتون خوش اومدید. تو این جلسه اومدیم که بهتون انواع روش‌های تحلیل بازار رو معرفی کنیم و بهتون بگیم هر کدوم چه بخش‌هایی دارن و کدومشون از همه بهتره و در آخر ویدیو قراره شیوهی بهتون بگم و در ویدیوهای آتی با هم دیگه کار کنیم که میدونم اون شیوه کاملترین شیوه معاملاتیه. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. خب بدون معطلی بریم سراغ ویدیومون و آموزشمون که خیلی این ویدیو مهمه، که میتونم بگم به مراتب از ویدیوهای قبلی مهمتره و دیدن این ویدیو میتونه خیلی بهتون کمک بکنه که مسیرتون رو انتخاب بکنید و در دراز مدت سودآور باشید. بازار معاملاتی این نیستش که ماه اول، 2 ماه اول یا 3 ماه اول بیاید و سود ببرید. ببینید دوستان، بازار باید شما در دراز مدت سودآور باشید. این یعنی چی؟ یعنی اینکه شما نصف ماه رو به طور مثال سود میکنید، 2 روز ضرر میکنید، 4 روز سود میکنید و 4 روز بعدی رو ضرر میکنید. این نیستش که شما بخواید تماما سودآور باشید. نه، به این شکل نیست. بازار به این شکل هستش که اصطلاحاً بهش میگن 60 به 40. 60% درست و 60% غلط، یا 60% سود 40% ضرر. باید به این درجه برسید شما تو بازار. خب شیوه اول ما روش تحلیل تکنیکال هستش و روش دوم ما روش تحلیل فاندامنتال هستش. خب تحلیل فاندامنتال چی بود؟ تحلیلی بودش که ما توی ویدیوی قبلی بهتون توضیح دادیم که میرید توی سایت فارکس فکتوری یا CNBC باکس و اونجا اخبار رو مطالعه میکنید و طبق اون اخبار معاملتون رو انجام میدید. این تحلیل فاندامنتال ما بود که خب از بخش‌های بیشتری تشکیل میشه که الان بهتون میگم. و تحلیل تکنیکال هم با توجه به نمودار و گذشته بازار و در نظر گرفتن الگوهایی که در گذشته تشکیل شده میایم و با تحلیل تکنیکال معاملمون رو انجام میدیم. حالا تحلیل تکنیکال فقط بسته به این نیست، همونطور که تحلیل فاندامنتال بسته به یه عنوان و عنصر نیست. تحلیل تکنیکال هم شاخه‌های مجزایی داره که الان با هم دیگه بررسیش می‌کنیم. شما تو شاخه تحلیل فاندامنتال با اخبار اقتصادی تحلیل انجام میدید. خب یه نقاط قوتی داره و یه نقاط ضعفی داره. نقاط ضعفش میتونم بگم به این که خیلی شما رو از بازار عقب میندازه و نقطه ورود خوبی نمیتونید به دست بیارید. اخبار میاد توی این ساعت، اخبار تشکیل میشه، تا شما میای وارد متا تریدر میشی و میخوای معاملات رو انجام بدی، میبینی تا اینجا گذشته و دیگه نقطه ورود خوبی نداری یا تا اینجا اومده. شما میتونستی این بالا نقطه ورود بگیری، نقطه ورود بگیری، ولی چون اخبارها یه ذره دیر میتونن شما رو وارد بازار بکنن، میشه نقطه ضعفشون و نقطه قوتشون اینه که بر اساس اخبار واقعی میتونید شما معاملاتتون رو انجام بدید. خب بریم سراغ نکته دومی که من الان میخوام بهتون بگم. ببینید شما بعد یه مدت متوجه میشید که نیاز نیست هر روز برید تو سایت اخبار رو چک بکنید و بر اساس اون اخبار معاملاتتون رو انجام بدید. شما بعد یه مدت به درجه میرسید که وقتی چارت رو باز کردید بتونید همش رو بخونید. کی به اون درجه میرسید؟ زمانی که به لایه سوم توی تحلیل تکنیکال برسید، که مطمئنم میرسید به اون درجه با دیدن دوره‌های آموزشی که برگزار میکنه. خب ببینید ما توی تحلیل تکنیکال همونطوری گفتم چند تا شاخه داریم و شاخه اول میتونیم اشاره کنیم به اسیلاتورها و اندیکاتورها که توی متا تریدرمون توی این قسمت شما میتونید اندیکاتورها رو مشاهده بکنید و روی صفحه بندازید که اسیلاتورها هم جزوش هستن. به طور مثال یه اسیلاتور باز میکنیم. اگه تا اینجای ویدیو حال کردی دکمه لایک و بکوب که این ویدیو در معرض دید افراد بیشتری قرار بگیره که اونا هم بتونن از این رشته و از این حرفه جانمونن و به هدفشون برسن. بزن بریم سراغ آموزش. ببینید میاد و بهتون چی میگه ببینید این قسمت رو میبینید، میاد به شما میگه، بذارید من اول نمودارش رو مشخص بکنم. میاد به شما میگه این وقتی رسید به این درجه بخر. خب ما چک میکنیم ببینیم درست گفته. خب بله تا حدودی درست گفته. میریم جلوتر میبینیم دوباره داره به این خط نزدیک میشه و خب نرسیده. اینجا هم نمیتونه موقعیت باشه برای ما. تو بخش دوم ببینید این قسمت رو میبینید، بذارید من مشخصش بکنم براتون. این قسمت رو ببینید، من رنگش هم عوض کنم که مشخص باشه توی ویدیو. اینم از رنگش. ببینید این قسمت نمودار اومده و به این خط رسیده، ولی وقتی بازار رو که نگاه میکنیم، چارت رو که نگاه میکنیم، میبینیم دیگه بر نگشته بره بالا.
توی این اندیکاتور، توی این اسیلاتور به ما گفته که توی این نقطه بخر، ولی وقتی ما بخریم چه اتفاقی برای ما میفته؟ میاد و این طرف حد ضرر ما رو میزنه. که خب میگم که بهتون اینا به اون صورت دقیق نمیتونن برای شما نقطه معاملاتی مشخص کنن. خودتون باید به اصطلاح آستین بالا بزنید برای معامله انجام دادن. شیوه دوممون امواج الیوت هستش که خیلی تأخیر داره. بهتون میگم خیلی کلا این نوع تحلیل ها خیلی تأخیرشون زیاده. به طور مثال امواج الیوت میاد و الگوهایی رو مشخص میکنه براتون طبق گذشته بازار. به این شکل میاد و یه الگویی رو مشخص میکنه و میگه با توجه به این الگو شما میتونی خرید یا فروش هات رو انجام بدی. خب این اصلا دقیق نیست. امواج الیوت خیلی تأخیر داره، یعنی تا بیاد و به شما نقطه معامله رو مشخص بکنه میبینید که کل بازار گذشته و شما نتونستی اصلا معاملاتی انجام بدی. من الان توی چارت بگردم کلی میتونم امواج براتون پیدا کنم، ولی میگم به هیچ دردی نمیخورم. من خودم باهاشون کار کردم، نمیشه باهاشون کار کرد و روشون حساب کرد برای معامله کردن. شما باید به درجه‌ای رسیده باشی که دیگه نیاز نداشته باشی با الگوهایی که از قبل تعیین شدن کار بکنی. شما باید با الگوهایی که داری میبینین یاد گرفتی توی دوره‌های آموزشی باش بری کار بکنی. یه ذره میریم عقب‌تر تا اون یکی الگوها بهتون نشون بدم و یه ذره زوم بکنم روی صفحه که بهتون نشون بدم. الگوی بعدی الگوهای شمعی هستش به اصطلاح، که همینایی که اینجا میبینید تشکیل شده و یه بدنه‌ای داره و یه سایه‌ای داره بهش میگن الگوهای شمعی. خب ببینید این قسمت الان یه الگویی تشکیل شده، یه اسمهای مشخص شده ای داره. این الگوی داجی هستش، یه بدنه نسبتاً کوچیک و وسط با سایه هایی که اطرافش هست. به این میگن داجی. کندل بعدی کنارش بهش میگن پین بار. تو ویدیوهای بعدی سعی میکنم به زبان ساده تر بهتون آموزش بدم، ولی خب چون داریم اشاره میکنیم به این الگوها من باید بهتون یه توضیح مختصری هم داخل این ویدیو بدم. کندل کناریش هم باز میتونیم بگیم یه کندل پین بار هستش، چون بدنه نسبتا کوچیکی داره که اگر یه ذره بیام اینورتر کاملتر مشخص میشه. بدنه نسبتا کوچیکی داره و سایه تقریبا بلندی، یا مثل این یا مثل این کندل که میبینید بدنه درازی داره، بدنه خیلی بلندی داره و یه که میبینید سایه خیلی زیادی داره و بدنه نسبتا کوچیکی داره. که خب ما توی لایه سوم از الگوهای شمعی استفاده خواهیم کرد، پس بهتره از الان کم کم باهاش آشنا بشیم. الگوهای بعدی الگوهای هارمونیک هستن که یه اسامی عجیب غریبی هم میذارن روی ویدیوهاشون و اصلا آدمو گیج میکنن توی بازار. ببینید الان به طور مثال اینجا یه الگوی هارمونیک من الان واسهتون بکشم، به این شکل یه خط میکشن از این ور تا اینجا، یه اسمی هم روش گذاشتن که بهش میگن الگوی خفاشی، حالا فکر کنم همچین اسمی هم گذاشته بودن روش، من داشتم بررسی میکردم. یه خط و خطوطی اینجا میکشن، خط و خطوطای مثلثی شکل، و اینجا رو میذارن بر حسب معاملات شما. یعنی میگن این میاد تا اینجا و برمیگرده، که خب برنگشته ولی خب تقریبا بهش نزدیک شده و نقطه خرید رو بهتون اینجا میدن. که خب میگم این الگوها واقعا نمیشه روشون حساب کرد دیگه. این الگوها رو بریزید دور. ببینید دوستان من نقض نمیکنم این الگوها رو، خیلی از اساتید بزرگ بازار هستن که میان و با این الگوها کار میکنن، با این الگوها معامله انجام میدن، ولی اونا دیگه به لایه سوم رسیدن و در کنار لایه سوم دارن از این الگوها استفاده میکنن. من نمیگم این الگوها بده، بله در کنار لایه سوم میشه از این الگوها استفاده کرد، ولی الان که شما میخواید تازه وارد بازار بشید نمیتونید بیاید و اعتماد کنید به این نقطه لمس شده. و فیبوناچی هستش توی تحلیل تکنیکال که فیبوناچی دیگه یه پروسه جداگونه و خیلی مفصلی برای خودش داره که اونو تو این ویدیو نمیتونم بهتون توضیح بدم، ولی تو ویدیوهای بعدی سعی میکنم یه توضیح مختصر و مفیدی راجبش بدم، هرچند که قرار نیست باش کار بکنیم. روش آخر که از همه اینا مهمتره و محبوبتره و به نظر من کاملترین شیوه معاملاتی هست، شیوه معاملاتی پرایس اکشن هست که من خودم به این نتیجه رسیدم که دیگه بهترین شیوه معاملاتی همین شیوه پرایس اکشن هستش. پرایس اکشن شما رو به لایه سوم تحلیل تکنیکال میرسونه و باعث میشه که شما دیگه دیدتون کامل باشه نسبت به چارت. وقتی چارت رو باز میکنید با یه نگاه کردن بتونید الگوها رو تشخیص بدید. هستن به طور مثال یه الگوی اینجا تشکیل شده و یه الگوی پرچم تشکیل داده اینجا، یا که میگم الگوهایی که توی پرایس اکشن تشکیل میشن خیلی مفیدتر و ساده تر از الگوهایی هستن که توی
تمام این اندیکاتورها تشکیل میشن. پس شما خیلی بهتر میتونید بازار رو تحلیل بکنید با پرایس اکشن. ببینید الان ما اینجا یه روندی رو داشتیم به این سمت و اینجا یه محدوده تریدینگ رنج هستش که خب نمیشم به این گفت تریدینگ رنج، ولی خب همین دم دستم بود. اینجا اومده و این تریدینگ رنج شکسته و میگم اصلا خیلی میتونید بهتر از اینها معاملتون رو انجام بدید با پرایس اکشن. زمانتون رو معطوف نکنید به یادگیری الگوهای هارمونیک و الگوهای اندیکاتور و امواج الیوت و زمانتون رو معطوف کنید به یاد گرفتن پرایس اکشن که خیلی میتونه بهتر از الگوهایی که توی اینترنت یا یوتیوب یا هر جای دیگه دارید مشاهده میکنید، خیلی میتونه از اون بهتر بشه. این ویدیو هم تموم شد. تو ویدیوهای بعدی 100% به پرایس اکشن کار میکنیم و تمام الگوهاش، تمام نکاتش، تمام ترفندهاش رو با هم دیگه بررسی میکنیم که کجاها چه الگوهایی تشکیل میشه، اسمهاشون و کانالهایی که قراره ببینیم. تمام اینها رو روی چارت ما با هم دیگه جلو میریم و هیچ چیزی رو نمیذاریم از قلم بیفته. امیدوارم که از این ویدیو لذت کافی رو برده باشید. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.